سلام و وقتت بخیر. به لایف تیوب خوش آمدید. در این چینل به صورت هفته‌وار ویدیوهای آموزشی در مورد درآمد آنلاین از طریق موبایل به معرفی گرفته میشه و از قبل همچنان در قسمت پلیلیست ویدیوهایی اونجا گذاشته شده که شما میتونین ببینین و درآمدهای تضمینی با موبایلتان را تجربه بکنین. در این ویدیو خبرهای خوبی برای کسایی که اتی نتورک ماینینگ میکنه. برای دوستا خبرهای خوبی هست که کسایی که KYC کرده خواهنش خوب، ولی کسایی که KYC نکرده هفته بعدی به اساس گزارش تیمی اتی نتورک هفته بعدی KYC شما فال میشه و شما میتونین KYC تون انجام بدین. چه قسمی انجام میتین؟ کسایی که نمیفهم از قسمتی اون کلیک میکنین و بعد بالای ستینگ کلیک میکنین. اونجا KYC هست. از قسمت KYC شما KYC تون انجام میتین که از قبل انجام دادیم. شما در این قسمت وقتی کلیک میکنین KYC یا تایید هویت کاربران یا یوزران، سیستم یزی میخواد مطمئن شود که کاربرایش یعنی آدمای واقعی هستن. ببینن از شما عکس میگیره، کامرای سلفی فال میشه، عکس میگیرین و همچنان کامرای لایف میه به شکل دایره که شما باید رویتان دو برابر بکنین، نمو القای رویتان دو دایره و KYC تون فعال میشه. و خبری بعدی است که تیمی اتی نتورک گفته که یا با بایننس و OKX در گفتگو هستن تا اینکه در ماه بعدی در لانچ پد بایننس با کمترین قیمت لیست شود. کسایی که علاقه‌مند است که با کمترین قیمتی را خریداری بکنن که وقتی شما خرید میکنین خیلی فیصدی بالا است. وقتی که قیمت ازی بالا میره برای کسایی که علاقه‌مند است یک فرصتی بسیار خوب است. وقتی که اونجا لیست میشه شما با کمترین قیمت لیست میشه و با ابتدایی ترین و نازل ترین قیمت لیست میشه و شما میتونین از اونجا ایره با قیمتی پایین بگیرین که بعدن قیمتش احتمال رشد داره که باز میتونین از این فرصت استفاده بکنین. و همچنان در ماه بعدی همچنان گفته در قسمت والید اگر بین سیستم دیپوزیت و ویدراول USDT یا تیتر همچنان داری فعال میشه. یک بخش دیگه به نام اتین پردیکشن یا پیش بینی قیمت های اتین در سیستم اپلیکیشن هست که هم گفته در هفته بعدی فعال میشه. این بود خبری جدید و اپدیت تازه در مورد اتی نتورک. برای اپدیت های بعدی چینل را سابسکرایب بکنید. بخیر سلامت باشین.